که احمد غلامی، علی موحد دانش و مهدی سامنی، با اشاره ولی رهبرم سید علی، میخروشیم بر شیاطین عاشق شهادتی، منو میکشه یه روز عشق حرم، ای خدا ببین دو چشمای طرف، دوست دارم بشم مدافع حرم، یا عقیلة العرب زینب ملک، یا عقیلة العرب زینب ملک، یا عقیلة العرب زینب ملک. مثل مادرها که قبلا بچه‌هاشون فرستادن جنگ، الان فقط میخواد تجربه کنه و این کاش بودن اون موقع و خودمون بودیم بچه‌هامون میفرستادیم مثل همه مادرها که بودن اون موقع. همیشه دوست داشت میگم مامان چه جوریه، گفتم حالا امروز میبرمش که این صحنه‌ها خودش از نزدیک ببینه. آرزویی ندارم جز طواف کعبه عشق و جنون، مثل پروانه میشم همه چیزمو میدم با دل و جون، دستمو بگیر آقا منو به قافله عشق برسون، کل یوم عاشورا کل ارض کربلا، خوش به حال حجت اصغری و هادی شجاع، دوست دارم منم بشم مثل کاظم رستگار، داستان و دلاور سپاه سید شهدا، پیش چشم مادرت تو حریم خواهرت، سر من جدا بشه از پیکرم مثل شما، در خونتون همیشه نوکرم، خودتون دادین منو بال و پرم، دوست دارم بشم مدافع حرم، یا عقیلة العرب زینب ملک، یا عقیلة العرب زینب ملک، یا عقیلة العرب زینب ملک. وقتی گرفتار خودمون هستیم نمیتونیم کاری انجام بدیم، اینو اونا به ما یاد دادن، اینو اون جوان 20 ساله 25 ساله رزمنده به ما تعلیم داد که اگر چنانچه از سیم خاردار میخوای رد بشی اول باید از سیم خاردار نفست عبور کنی. اینجا مرکز مقاومت است.